لبخند میزنی نه از سر خوشحالی بلکه از سر عادت. اگه سالهاست لبخند زدی تا کسی نفهمه چی تو دلت میگذره، فقط چند ثانیه بمون، شاید این ویدیو حرفی توشه که هیچ وقت کسی بهت نگفته باشه. گاهی یه لبخند میزنی نه اینکه حالت خوبه، چون راه دیگه ای رو بلد نیستی. لبخندت شده مثل ماسکی که فقط برای چند لحظه دردت رو میپوشونه، نه اینکه آرومت کنه. جایی که باید گریه میکردی لبخند زدی. سالهاست تمرین کردی نقش آدم قوی رو بازی کنی تا مبادا کسی ازت خسته شه یا تو رو ضعیف ببینه. اما حالا خودت از این بازی خسته ای. لبخندت شده یه مهربونی ساختگی که حتی خودت هم دیگه باورش نمی کنی. نه به خاطر دروغگو بودنت، به خاطر خستگیت. وقتی یه درد زیاد تکرار بشه، آدم به جای فریاد زدن لبخند میزنه. میدونی چرا؟ فقط برای اینکه صداش تو دنیایی که گوش نمیده نپیچه. از کی یاد گرفتی باید بخندی؟ شاید از همون وقتی که گفتن لبخند بزن، قوی باش، نذار کسی ناراحتیت رو ببینه. تو با لبخند بزرگ شدی، نه برای خوشحالی، برای زنده موندن تو دنیایی که از گریه فرار میکنه. لبخند مثل مه روی شیشه دلته، نمیذاره کسی دردت رو ببینه. هر روز یه نقش جدید رو همیشه توی صحنه با یه لبخندی که مثل گریم روی صورت بازی میکنی. گاهی پشت یه لبخند یه جمله نگفته است، مثل یک بغضی که سالهاست توی گلویی که یاد گرفته همیشه ساکت بمونه جا مونده. لبخند میزنی چون فکر میکنی اگه نزنی ممکنه کسی ترکت کنه، ممکنه کسی مسخرت کنه یا بگه تو هم که همیشه یه مشکلی داری. اون چیزی که قایم کردی فقط درد نیست، ترس هم هست. ترس از قضاوت، ترس از طرد شدن، ترس از نادیده گرفته شدن. پشت این لبخندها یه خستگیه، نه از زندگی، از تحمل بیوقفه است. تحمل این که نگی دلم گرفته، تحمل این که همه چی رو قورت بدی چون فکر کردی که الان وقت گفتن نیست، یا اینکه اینم میگذره. اما هیچ وقت زخم پشت اون خنده نگذشت و همونجا موند. اون چیزی که قایم کردی یه دلتنگی کشداره واسه شنیده شدن. تو فقط میخوای یکی باشه که وقتی گفتی خوبم بفهمه که دروغ گفتی، ولی هیچ کی نمیفهمه. اون دردی که قایمش کردی شاید یه حرف نصفه است، یا یه خداحافظی بی جواب، و یا یه دوست دارم که هیچ وقت نرسیدی بگی. یا شاید فقط یه آغوش بود که لازم داشتی اما خودت رو قانع کردی که نه، مهم نیست، میگذره. ولی نگذشت و حالا اون درد آروم، بی صدا ولی زنده پشت همه لبخندهات نشسته. شاید وقتشه فقط یه بار بدون نقش، بدون ماسک با خودت حرف بزنی. نه واسه حل کردن، نه واسه منطقی بودن، فقط واسه این که بعد این همه سال یکی صداتو بشنوه و اون یکی خودت باشی. لازم نیست فریاد بزنی، لازم نیست قوی باشی، لازم نیست حالتو توجیه کنی. تو فقط باید بگی خستم، درد دارم، نمیدونم از چی. و همون لحظه یه در توی دلت آروم باز میشه، بی صدا، بی اجبار.
اون دری که همیشه پشت لبخندت قایم میکردی شاید هنوزم هست، ولی حالا دیده شده و فقط همین که بپذیریش بدون قضاوت، بدون انکار، یعنی تو هنوز زنده ای و هنوز یه جایی توی دل این تاریکی یه صدا هست که میگه تو با همه دردت هنوز ارزش شنیدن داری.